امشب در 24 هشدار تند جمهوری اسلامی در صورت فعال شدن مکانیزم ماشه. مجید تخت روانچی گفته تهران ممکن است پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای خارج بشه. نابودی توان عملیاتی سامانه دفاع هوایی جمهوری اسلامی در حمله اسرائیل. رئیس ستاد نیروهای مسلح بریتانیا میگه توان تولید موشک‌های بالستیک تهران تا 1 سال دیگه نابود شده. تصرف شهر کلیدی حما توسط مخالفان مسلح اسد. رهبر شبه نظامیان ضد دولت اسد به مردم شهرهای هومس، درعا و دیروزور گفت آماده باشند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. معاون وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی هشدار داده در صورت فعالسازی مکانیزم بازگشت تحریم‌های سازمان ملل، تهران ممکن است پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای NPT خارج بشه. این اظهارات مجید تخت روانچی بعد از مذاکرات اخیرش با نمایندگان فرانسه، بریتانیا و آلمان در ژنو بیان شده. مذاکرات ژنو در پی تصویب قطعنامه‌ای توسط شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی صورت گرفته که در اون هشدار داده شده بازگشت خودکار تحریم‌ها علیه ایران محتمله. تهران در واکنش اعلام کرده که سانتریفیوژهای پیشرفته جدیدی رو فعال خواهد کرد. دیوید آلبرایت، فیزیکدان و رئیس مؤسسه علوم و امنیت بین‌الملل از واشنگتن با ما. آقای آلبرایت، پیش از هر چیز چقدر فکر می‌کنید که واقعاً ایران ممکنه از NPT خارج بشه؟ فکر میکنم خیلی محتمل نباشه. ایران میدونه که پیامدهای چنین اقدامی چه خواهد بود و در واقع اینجوری وضعیت خودش رو بدتر و بدتر میکنه، داره خودش رو منزوی‌تر میکنه و خب این امکان این که حمله نظامی بهش بشه رو بیشتر میکنه، احتمال تحریم های بیشتر رو بیشتر میکنه و خب زمان اون فرا رسیده که ایران، رژیم ایران شروع کنه و جدی فکر کنه درباره بازگشتن از این مسیری که در پیش گرفته، برای اینکه به نظر میاد که یک مسیر فقط سربالایی باشه پیش روش. آقای آلبرایت، در چنین شرایطی اگر واقعا ایران به همچین سمتی بره، چه گزینه‌هایی روبروی طرف‌های غربی خواهد بود؟ فکر میکنم اسرائیل خیلی با قاطعیت نشون داد که میتونه بخش قابل توجه از قابلیت‌های نظامی ایران رو نابود کنه و ایران واقعا کار زیادی دربارش نکرد، واکنش بزرگی به این نشون نداد و اگر ایران حالا بیاد از NPT خارج بشه، در واقع داره به جهان میگه که من میخوام برم سلاح هسته‌ای بسازم. تفسیر دیگر از این نمیشه کرد و بنابراین احتمال حمله نظامی خواهد بود و اون وقت ایران ممکنه ببینه که کلاً قابلیت‌های تولید نفتیش به یک باره و یک شبه نابود بشه. صادرات نفتیش ممکنه که به صفر برسه. بنابراین ایران الان در موقعیت خیلی آسیب پذیری قرار گرفته، خودش را از جامعه جهانی گسسته و منزوی کرده، به روسیه متکی است برای عمده حمایتی که دریافت میکنه و خب اون هم یک معامله محکوم به شکست میتونه باشه. بنابراین جمهوری اسلامی باید توجه داشته باشه به پیامدهای چنین خروجی از NPT و همین الان هم می‌بینیم که برنامه غنیسازی اورانیوم رژیم که اینقدر براش مهمه کاملا بی‌ارزشه، به هیچ توسعه اقتصادی منجر نمیشه، ارزش اقتصادی براش ایجاد نمیکنه، فقط یک اهمیت نمادین داره و البته خیلی مخرب بوده این غنیسازی اورانیوم برای ملت ایران. همه چیز رو فدا کردن برای این اهمیت و ارزش نمادین غنیسازی که در نهایت اگر که حملات نظامی جدیدی به ایران بشه، اون وقت صنعت نفتش از این هم فلج‌تر خواهد شد. طرف ایرانی ولی خواهد گفت ما که به پای میز مذاکره آمدیم، با طرف‌های غربی هم چانه زدیم، به یک توافق هم رسیدیم موسوم به برجام، این آمریکایی‌ها بودن که از اون خارج شدن.
بله و خب حالا پرزیدنت ترامپ داره صحبت میکنه که شاید به یک توافق جدیدی بشه رسید. مشکل اینه که توافق قبلی یک مدت انقضای زمانی داشت و به هر حال بلند مدت نبود، پایدار نبود، در یک مقطعی منقضی میشد در سال 2025. بنابراین سوال پیش روی آمریکا اینه که یا مسئله مورد اهمیت برای آمریکا اینه که یک توافق جدی‌تر، قوی‌تر و بلند مدت‌تری باشه و تضمین‌هایی باشه که ایران نتونه به موجب اونها اجازه ندن که ایران تقلب کنه، برنامه نظامی خودش رو به صورت مخفیانه پیش ببره و مواد نظامی، ذخایر اورانیوم رو بتونه ازش بازرسی به عمل بیاد، راستی آزمایی بشه که چی دارن و نشون بده که میشه بهش اعتماد کرد. برای اینکه در حال حاضر نمیشه به این رژیم اعتماد کرد مگر اینکه یک توافق بهتری، توافق قابل راستی آزمایی و پایدارتری ایجاد بشه، حاصل بشه. و اگر که چنین بشه در واقع ایرانی‌ها چیزی رو از دست نمیدن، چون تا همینجا همونطور که گفتم برنامه غنی‌سازی اونها بی‌خاصیت بوده. هر چقدر دلشون بخواد میتونن اورانیوم غنی کنن، به جایی نمیرسه. خودشون رو منزوی کردن، متکی به روسیه شدن و هیچ حاصلی براشون نداشته و به هر حال برنامه غنی‌سازیشون هرگز کافی نخواهد بود برای اینکه این نیروگاهایی که الان دارن و میخوان بسازن رو تأمین کنه سوختش رو. بنابراین این غنی‌سازی هزینه بسیار هنگفت و گزافی برای اونها داشته و هیچ فواید ملموس و مشخصی براشون برمغان نیاورده و اگر بخوان این مسیر رو ادامه بدن و همچنان نقش بازی کنن که انگار قربانی این بازی هستن، پیامدهای بسیار ناگواری برای اونها خواهد داشت، برای اینکه غرب میتونه اونها رو از اونها مجربتر باشه، از اونها هوشمندتر عمل کنه و از اونها نیروی نظامی طبیعتاً قوی‌تری هم داره. ترامپ در گذشته هم گفته بود که اتفاقا خیلی خرسند خواهد بود اگر ایران کشوری متمول و موفق باشه. تنها دغدغه‌ای که داره سلاح هسته‌ای است و میخواد مانع این بشه که جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. اما متحد مهم آمریکا در منطقه اسرائیل نگرانی‌های دیگری هم داره، از جمله حمایت ایران از گروه‌های نیابتیش مثل حزب الله. آیا فکر می‌کنید ممکن هست که دولت ترامپ به یک توافقی با جمهوری اسلامی برسه که فقط برنامه هسته‌ایش رو محدود بکنه و در زمینه‌های دیگه هیچ فشاری روی تهران نیاره؟ فکر میکنم این احتمال هست. البته ایران هم تلاش خواهد کرد که اگر که باهوش باشه تلاش خواهد کرد که به منافع مردم خودش و رشد اقتصادی خودش توجه کنه به جای اینکه از این نیابتی‌ها همچنان حمایت کنه. و باز هم همونطور که گفتیم برنامه هسته ایران مشکل بزرگی است برای آمریکا. البته که اسرائیل نمیخواد که این گروه‌های تروریستی از حمایت ایران همچنان برخوردار بمونن. حزب الله، حماس، اینها باید که به عقب بنشینن وگرنه مشکل خواهد بود. ولی خب اگر ایران پول عظیمی که خرج این گروه ها میکنه دیگه خرجشون نکنه و تمرکزش رو روی مردم خودش و توسعه اقتصادی خودش بگذاره، فکر میکنم ایالات متحده هم خیلی علاقمند خواهد بود که به یک توافقی با جمهوری اسلامی برسه که به نفع رژیم ایران و به نفع مردم ایران خواهد بود در نهایت. ممنونم. دیوید آلبرایت، فیزیکدان و رئیس مؤسسه علوم و امنیت بین‌المللی از واشنگتن دی سی با ما. در رساله تونی رادکین، رئیس ستاد نیروهای مسلح بریتانیا، میگه که اسرائیل در حمله تلافی جویانش به ایران که با جنگنده‌های F-35 انجام داده تقریباً تمامی سامانه دفاع هوایی جمهوری اسلامی رو از بین برده. این مقام بالا رتبه نظامی بریتانیا که چهارشنبه در مؤسسه سلطنتی خدمات نظامی در لندن سخنرانی می‌کرد، اضافه کرده که اسرائیل در عملیات اخیرش عملاً توان تولید موشک‌های بالستیک ایران برای یک سال آینده رو نابود کرده. به گفته رئیس ستاد نیروهای مسلح بریتانیا، هواپیماهای اسرائیلی در موج نخست حملهشون، یعنی حتی قبل از ورود به شعاع 100 مایلی هدفها،
کل این اهداف مورد نظر که شامل تمامی سامانه‌های پدافند هوایی ایران میشه رو منهدم کردند. سامانه‌های نابود شده همگی از نوع روسیه S-300 بودند. یک مقام ارشد نظامی اسرائیل گفته بود انهدام این سامانه‌ها به معنی سرشکستگی این سامانه است و علاقه بقیه کشورها رو برای خرید اون از بین میبره. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، سالا یک مقام ارشد نظامی بریتانیا داره این رو مطرح میکنه، ولی در گذشته هم توسط منابع مختلف در این مورد شنیده بودیم. این چه تصویری به ما الان میده؟ یک، در مورد سامانه پدافندی جمهوری اسلامی به طور کل و سامانه‌های پدافندی S-300 به طور خاص. ببینید، این موضوعی که الان مطرح شده رو تنها نباید از طرف موضوع ایران بررسی کرد، چون که موضوعی که الان مطرحه در اروپا و در آمریکا، قبل اینکه جواب سوال شما بدم اینو فقط مطرح کنم که موضوع F-35 است که الان خب با اومدن ایلان ماسک با نشستایی که در مورد این باجت پنتاگون در موردش بحث میشه که ایلان ماسک یا ویویت میخوان چجوری این تغییرات باجت رو انجام بدن. مثلا من دیروز در یک از نشست‌های امنیتی اسپن بودم، چیزی که ویویت اونجا رامسوابی اونجا نشسته بود در مورد این توضیح میداد که ما نباید بیش از این بودجه خیلی زیاد رو در مورد F-35 خرج کنیم، باید بیشتر رو تسلیحات جدید مدرن تکنولوژی پهبادی یا AI در مورد اون سرمایه‌گذاری در چنین نبردهای چنین مدرن وارفری در موردش صحبت می‌کردن. چیزی که ایلان ماسک هم در موردش صحبت کرده بود که بیشتر از این تحلیلگرا یا کسایی که نظامیان آمریکایی ازش انتقاد کردن که نباید در چنین حوزه‌ای اصلا وارد بشید که تخصصتون نیست. و الان چیزی که از این مقام ارشد بریتانیایی داریم میشنویم به نظر من دوباره اثبات کردن این که قدرت این جت‌ها و قدرت این فناوری در نابود کردن بعضی از اهدافی که خیلی سخت ممکنه با پهپاد از بین بره یا با تکنولوژی مدرن از بین بره. از یک طرف باید اینجوری تحلیل کرد که این موفقیت و در این زمان که در موردش بحث میشه یکی از موضوعاتش برمیگرده که بحثایی که هست در آمریکا برای تولید چنین تسلیحاتی و ادامه فروش و سرمایه‌گذاری در مورد این تسلیحات. موضوع بعدش خب در مورد اروپا و موضوعی که بین اروپا و ایران وجود داره، همون بحثی که مهمون قبلیتون در موردش بحث کرد در مورد برنامه هسته ایران. اروپایی‌ها دارن سعی میکنن که نشون بدن که جمهوری اسلامی کاملا قدرتش رو از دست داده. همون بحث این که ایران قدرت ساخت موشک‌های بالستیکش رو از دست داده به خاطر حمله‌ای که موفقی که اسرائیل انجام داده، اون مرکز سوخت جامد برای موشک بالستیک رو از بین برده و اینکه برنامه هسته ایران رو در طارقان دو خب خود نتانیاهو در آخرین جلسه‌اش در مورد ایران که صحبت کرد این رو مطرح کرد که بخشی از برنامه هسته ایران رو مورد هدف قرار دادن و سامانه دفاعی که یکی از همین موفقیت‌های حمله اسرائیل بوده. و چیزی که ما بارها در همین برنامه شما در مورد صحبت کردیم و جمهوری اسلامی سعی کرد تمام این تحلیل‌ها رو احمقانه در نظر بگیره این بوده که گفتیم تمام سامانه دفاعی جمهوری اسلامی از بین رفته. برای همین هست که این نشون میده که اسرائیل چگونه موفق تونسته این حمله رو انجام بده و اومده بدون اینکه جمهوری اسلامی حتی در اینکه چه ضربه‌ای خورده، به نظر من درسته نمیخوان اعتراف کنن که چه ضربه‌ای خوردن، حتی به نظر من در فهمیدن ضربه‌ای هم که خوردن اونجا نتونستن تشخیص بدن که اونم ضعف دفاعی جمهوری اسلامی است و اینکه موفقیت F-35 که تونسته بدون اینکه رادارگریز هست و جمهوری اسلامی و روسیه قبلا گفته بودن که میتونن این F-35 ها رو رصد کنه و اینجا شکستی از در مقابل این ادعای روسیه و ایران هم داریم در این گزارش ها میبینیم. بیشتر به ایران اشاره کردیم، ولی خب همونقدر که برای ایران پیام مهمی هست برای مسکو هم هست. اینطور نیست؟ به هر حال این سامانه پدافندی S-300 یکی از سامانه‌ای هست که روس‌ها خیلی بهش افتخار میکنن و نابودی این چنینیش در منطقه یک سیگنال مهم برای روس هست، نه؟ جدا از این که برای روسیه سیگنال بزرگ است، برای روسیه در این که خب همپیمانان روسیه در منطقه دچار مشکل شدن از سوریه که خب بحث گرم این روس هاست و اون مفاهیمی که گروه‌های شبه نظامی به دست آوردن که روسیه که با در قدرت تونسته بود یک قدرتی رو در بین کشورهای منطقه به دست بیاره که تنها همپیمانیه که میتونن روش حساب کنن که در قدرت بمانن. در چنین اوضاعی جمهوری اسلامی که تمام تخم مرغ‌هاشو در سبد روسیه گذاشته و تمام اون تکنولوژی نظامیش رو یا اون
قدرت دفاعی نظامیش رو وابسته کرده به روسیه، چون که در غرب تحریم هست، تحت تحریمی که خودش انتخاب کرده این مسیر رو بره. اینجا ناتوانی روسیه از دفاع کردن از آسمان ایران این رو برای کشورهای عربی ثابت‌تر میکنه که تسلیحات روسی اون تسلیحاتی نیستن که بخوان روی اون سرمایه گذاری کنن و در آینده این کشورهای عربی و کشورهای منطقه رو بیشتر به طرف خرید تسلیحات آمریکایی میکشونه و این چیزی که واضحا به ضرر روسیه است. بجز صحبتی که کردید خب برای خود روسیه از دفاعی روسیه در چه قدرتی است، اینجا هم جای شک و گمان و برای روسیه ایجاد میکنه و برای اروپایی خب 100% این امتیاز بالاتری است و این نشان دادن اون قدرتی که در اول بحثم گفتم که ثابت میکنه این S-35 ها و اون قدرت نظامی یا این تکنولوژی نظامی برتر برای اروپا همیشه لازم هست و این برای خود بازارهای تسلیحاتی آمریکا هم مهمه. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. قبل از رفتن به گزارش بعدی تصاویر زنده داریم از تفلیس در گرجستان، جایی که انبوهی از جمعیت معترضان در روبروی پارلمان دست به اعتراض زدن. این اعتراضها حالا وارد هفته دومش داره میشه. همونطور که میبینید بعضی از معترضان با ترقه و آتشبازی دارن اعتراضشون رو به تصمیم دولت گرجستان برای به تعویق انداختن مذاکرات عضویت در اتحادیه اروپا اعلام میکنند. یک هفته این هستش که خیابان‌های شهرهای مختلف گرجستان به خصوص پایتخت تفلیس شاهد اعتراضات گسترده معترضانی بوده که خواهان پیوستن کشورشون به اتحادیه اروپا هستند. در روزهای گذشته هم رئیس جمهوری گرجستان گفته که کل کشور قیام کرده. رئیس جمهوری اتفاقاً همراه معترضان هست و از برخوردها با معترضان و بازداشت موقت رهبر اپوزیسیون هم انتقاد کرده. آکسیوس به نقل از 2 مقام اسرائیلی خبر داده که این کشور پیشنهاد بروز شده ای رو برای توافق آزادی گروگانها به حماس ارائه کرده. 2 مقام اسرائیلی گفتند پیشنهاد جدید تفاوت زیادی با پیشنهاد ارائه شده در ماه اوت نداره، اما تمرکز فعلی بر اینه که مرحله اول این توافق با تغییراتی اجرایی بشه. آکسیوس نوشته اسرائیل امیدواره با حذف یحیی سنوار رهبر حماس، آتش‌بس در لبنان به دنبال تضعیف حزب الله و بازگشت ترامپ به کاخ سفید زمینه برای از سرگیری مذاکرات آتش‌بس در غزه فراهم بشه. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، بیشتر از 1 سال هست که این گروگان‌ها اسیر هستند در غزه. چه می‌دونیم در مورد تازه‌ترین رویکرد و مذاکراتی که اسرائیلی‌ها پیشنهاد دادن؟ همینطور فرداد اسیر هستند و تعداد دقیق گروگان‌هایی که زنده موندن رو هم ما هنوز نمیدونیم. از اون 100 نفری که اعلام میشه که در دستان حماس هستند، اسرائیلی‌ها میگن بین 40 تا 50 نفر هنوز زنده هستند و روز گذشته حتی جنازه یکی دیگه از گروگان‌ها رو پیدا کردن سربازان اسرائیلی که گفته شده بود چند ماه بعد از 7 اکتبر اون زندانبان حماسی این آقا رو کشته بود. اما راجع به این توافق به نظر میرسه که به هر حال یک جنب و جوش و یک تحرک تازه دیپلماتیک باشه. کاری که اسرائیل کرده این بوده که متنی که در تابستان در ماه اوت روش کار می‌کردند از طرف ایالات متحده آمده بود، اون متن رو تغییراتی درش ایجاد کرده، بروزرسانی کرده و در اختیار حماس قرار داده از طریق مصر. الان در شرایط فعلی این مصر هست که میانجیگری بین حماس و اسرائیل رو بر عهده داره. قطر با اینکه اعلام کرده بود این کارو نخواهد کرد همچنان هست، ولی الان این بحث‌های تازه، این مذاکرات تازه، این توافق تازه داره از طریق مصر پیگیری میشه. روز دوشنبه و سه‌شنبه هم یک هیئت اسرائیلی به مصر رفته بوده، صحبت کرده بودند. روز یکشنبه این توافقی که الان بهش اشاره کردم رو آقای نتانیاهو با برخی از وزرای خودش بررسی کرده. دوشنبه و سه‌شنبه در اختیار مصری‌ها قرار دادن، اونها در اختیار حماسی‌ها قرار دادند. الان منتظر هستیم که ببینیم حماس چه خواهد گفت. گفته میشه که حماس داره از خودش انعطاف بیشتری این بار نشون میده، پس این یک بارقه امیدی وجود داره که شاید این بار این توافق عملی بشه. نکته مهم راجع به خود توافق، 2 تا تفاوت عمده که داره با اون چیزی که تابستون ما میشنیدیم اینه که اون زمان اسرائیل میگفت 42 روز آتش بس، نه یک روز کمتر نه یک روز بیشتر، حاضر نبود بیشتر از 42 روز آتش بس اعلام کنه. الان میگن 42 تا 60 روز رو اسرائیل قبول کرده.
بحث دیگه راجع به تعداد گروگان هاست که پیشتر خب روی تعداد یک مقداری با هم اختلاف داشتند. الان اسرائیل میگه که اگر همه زنها که در دست حماس هستن آزاد بشن و همه مردانی که بالای 50 سالن و اونهایی که حالا به لحاظ جسمانی مشکلاتی دارن اینها آزاد بشن. سر این هم به نظر مثل اسرائیل تا حدودی کوتاه آمده. باید دید که جواب حماس چه خواهد بود. همه این تحولات خیلی سریع فرداد بعد از این انجام شد که آقای ترامپ آمد اون متن تهدیدآمیز خطاب به حماس رو نوشت که اگر گروگان‌ها رو آزاد نکنید قبل از روز 20 ژانویه که من وارد کاخ سفید بشم باید بهای بسیار سنگینی رو در این رابطه پرداخت بکنید. بعد از اون ما شاهد این جنب و جوش ها هستیم و از سمت تیم انتقالی ترامپ هم اتفاقا ما شاهد تحولات هستیم. اگرچه که آقای بایدن الان در کاخ سفیده ولی داریم میشنویم که اینور و اونور نمایندگان آقای ترامپ حتی آقای ویتکوف که فرستاده آقای ترامپ در امور خاورمیانه است سفر کرده به منطقه، با امیر قطر دیدار کرده، با آقای نتانیاهو دیدار کرده. یعنی از تیم ترامپ الان این صحبت‌ها این مذاکرات رو حتی با طرفین درگیر در منطقه دارن انجام میدن. آقای درمر رو هم میدونیم که چند روز گذشته با هم صحبت کردیم، وزیر امور استراتژیک اسرائیل هم به اینجا آمده بود. اینجا در همین واشنگتن دیدار کردش با آقای والتز که نماینده آقای ترامپ خواهد بود، در واقع مشاورش خواهد بود در امور امنیت ملی. پس از سمت تیم ترامپ الان این تحرکات دیپلماتیک وجود داره. بیشتر هم در گزارش‌ها داره به این اسامی اشاره میشه. حالا تا بخوان راجع به برت مک‌کرک و تیم بایدن صحبت بکنن به نظر میرسه که اون تهدیدی که ترامپ کرد تا 20 ژانویه گروگان‌ها آزاد بشن واقعا این بار به نظر میرسه که بخواد عملی بشه. فرداد ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. عفو بین‌الملل میگه در تحقیقاتش در مورد جنگ غزه به شواهدی رسیده که میتونه ثابت کنه اسرائیل در حال ارتکاب نسل کشی در غزه است. در گزارش این سازمان آمده که با توجه به مستندات ارائه شده از سوی شهروندان، سربازان و رهبران سیاسی به این نتیجه گیری رسیده. اگنس کالامار دبیرکل عفو بین‌الملل در بیانیه گفته که اسرائیل ماه‌های متمادی با شهروندان فلسطینی غزه به مثابه افرادی فروده است که شایسته حقوق بشر و کرامت انسانی نیستند رفتار کرده. This must stop. این وضعیت باید متوقف شود و برای پایان دادن به نسل کشی دولت‌ها در سراسر جهان باید گرد هم آمده و اقدام کنند. یک اقدام قاطعانه. شما باید از حامیان اسرائیل بخواهید که از انتقال سلاح‌هایی که هزاران کودک را می‌کشد و خانواده‌های فلسطینی را نابود می‌کند دست بردارند. شما باید تقاضا کنید که عدالت اجرا شود و همه کسانی که مسئول نسل کشی هستند مورد بازخواست قرار گیرند. وزارت خارجه اسرائیل اما در واکنش به گزارش عفو بین‌الملل با جانبگرایانه خوندن گزارش این سازمان رو اون رو بی‌اساس ساختگی و مبتنی بر شواهد دروغ عنوان کرده و گفته که حمله 7 اکتبر حماس به اسرائیل و کشتار شهروندان اسرائیلی مصداق عینی نسل کشیه. وزارت خارجه اسرائیل میگه که این کشور مطابق با قوانین بین‌الملل فقط از خودش دفاع میکنه. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ما. آقای جاودانفر، چقدر جواب اسرائیل قانع کننده است به نظرتون؟ عفو بین‌الملل یکی از معتبرترین نهادهای بین‌المللی در زمینه حقوق بشریه. بله و کسی که بنیانگذار امنستی یک فرزند خانم صهیونیست بوده، همون سوپرمارکت مارکس اند اسپنسرز رو که شما میبینید در لندن، یکی از بنیانگذاران این سوپرمارکت خواهرش پسر برادرزادش اومد امنستی اینترنشنال رو تأسیس کرد. مثلا اینجاست که ببینید متاسفانه این جنگی هستش که از یک نظر خیلی زیاد از حد ادامه یافته، در منطقه پرتراکمی بوده، در غزه که از پرتراکم‌ترین مناطق جهان است و در این مدت که بیشتر از 1 سال است که جنگ‌های بسیار شدیدی در این منطقه اتفاق افتاده. احتمالش وجود داره که در بعضی مواقع سربازان اسرائیلی کارهایی کرده باشن که خلاف قانون باشه، قوانین بین‌المللی باشه. ولی کلا بایستی بگم که در اسرائیل و در کشورهای دیگه این که اسرائیل داره یک سیستمی رو داره انجام میده که بر اساس اون
مردم غزه رو داره قتل عام میکنه یا داره از اونها پرهیز میکنه که غذا بهشون نرسه، یا اینکه یعنی به عنوان سیستماتیک داره این کار رو میکنه، واقعا شک‌های زیادی وجود داره در مورد این مسئله. در این حال با وجود این اتهامات که خیلی از ما در اسرائیل رد میکنیم، شامل کسانی که مخالف دولت آقای نتانیاهو هستن، دولت آقای نتانیاهو هم بایستی بیشتر با سازمان‌های بین‌المللی همکاری بکنه که این نوع سوءظن‌ها علیه اسرائیل رفع بشه. ولی در این حال هم خود ما در اسرائیل میدونیم که در مواقعی هم بوده که ارتش اسرائیل به اندازه کافی مراقبت نکرده و این مسائل هم واقعا بایستی حل بشه. یک موضوعی که به نظرم خیلی موضوع رو جنجالی و پیچیده کرده آقای جاودانفر، تا اندازه زیادی این هستش که اسرائیلی‌ها میگن که ما محق هستیم، حمله‌ای که به ما صورت گرفته حمله تروریستی بوده و ما محق هستیم که از خودمون دفاع بکنیم. سوال بزرگ اینه که آیا اینکه یک طرف در یک جنگی محق باشه توجیه میکنه که بعضی از قوانین بین‌المللی رو نادیده بگیره؟ اصلا نه، هیچ وقت. و اولا ما محق هستیم، ولی مثلا بهتون میگم که در یکی از پادگان‌های اسرائیل سده تیمان کسانی بودن که متهم شدن به تجاوز به اسرای حماس و این مسئله دنبالگیری شده. آیا این واقعا این که ما محق هستیم این است که بسی به اسرا تجاوز بشه؟ نه، البته هنوز ثابت نشده، ولی این روند هنوز ادامه داره. مسئله اینجا نیستش که فقط ما محق هستیم، مسئله اینجایی هستش که کشور اسرائیل مسئولیت هایی رو داره، در این حال حماس هم آقای فرزاد مسئولیت هایی داره. بعضیا من میبینم که در محافل بین‌المللی فکر میکنن که خب حماس یه حمله کرد و قتل عام کرد، ولی بعد از اون که تموم شد دیگه حماس هیچ کار اشتباهی نکرد، این فقط اسرائیل هستش. نه، این درست نیستش. اینکه حماس میره پشت مردم خودش قایم میشه، از اونا به عنوان سپر انسانی استفاده میکنه، بدون شک اون باعث شده که تعداد تلفات در غزه بالاتر باشه. یا اینکه حماس بعضی از اسرای اسرائیلی رو اعدام کرده. و مسئله بسیار مهم که وقتی که غذا وارد غزه میشه نیروهای حماس اون رو میدزدن و ما میدونیم که اونا رو میرن چند برابر میفروشن تو بازار سیاه. این مسئله اینجا هستش که هر دو طرف بایستی مسئولیت پذیر باشن. ولی اینکه آیا اسرائیل میشه همکف کرد با یک گروهی تروریستی جهادی مانند حماس که ما میدونیم با مردم خودش چی کار میکنه، حالا چه برسه مردم اسرائیل، به نظر من درست نیست و واقعا شایسته نیست. ولی در این حال بایستی بگم که به عنوان یک اسرائیلی، به عنوان یک صهیونیست و چیزی که صهیونیست در ما صهیونیست‌ها این عقیدمون این هستش که ما حق داریم ولی با حق مسئولیته. شما بایستی مسئولیت پذیری داشته باشید تا بتونید به حقت برسی. ما هم بایستی مسئولیت پذیری بکنیم برای کارآمد بهتری در غزه. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو. با عقب نشینی ارتش سوریه از حومه شهر راهبردی حما در مرکز این کشور، مخالفان مسلح بشار اسد این شهر را هم به تصرف خودشون درآوردن. هیئت تحریر شام، بزرگترین گروه مسلح مخالف اسد، با آزاد کردن زندانیان سیاسی از زندان حما از قصدش برای تصرف شهر حمص خبر داده. ابو محمد الجولانی، رهبر هیئت تحریر شام، خطاب به مردم حمص، درعا و دیر و زور گفته که برای پذیرایی از نیروهای این گروه آماده باشند. حما در مسیر دمشق قرار داره و شهرهای استراتژیک برای حفظ یا تصرف دمشق پایتخت سوریه محسوب میشه. اینها زندانیان آزاد شده از زندان مرکزی شهر حما هستند. ما از زندان آزاد شدیم. بسیار خوشحالم که آزاد شدیم. حدود 500 نفر در این زندان برای سالها گرفتار بودند. تروسکه صادقی، روزنامه‌نگار از پاریس با ماست. خانم صادقی، پیشرفت‌ها خیلی سریعتر از تصور بسیاری است. اینطور نیست شبیه دومینو همطور دونه به دونه شهرهای سوریه دارن سقوط میکنن؟
دقیقاً همینطور تلاش بسیاری شد، یعنی ارتش اسد بهترین نیروها و فرماندهان خودش رو در حما گذاشت، اما اونها نتونستن بیشتر دووم بیارن و مجبور شدن که عقب نشینی بکنن. اما الان در حالی که اونها هم ادلب هم حلب و ما رو تصرف کردن، همین 1-2 ساعت پیش اعلام کردن که در واقع پیشروی‌های خودش رو به سمت حمص هم آغاز کردن. فاصله بسیار زیادی بین حما و حمص نیست، اما کنترل کردن حمص از یک طرف میتونه خیلی کمک بکنه به اینکه جبهه تحریرالشام در سریع‌ترین زمان ممکن خودش رو به دمشق یا حداقل به اطراف دمشق برسونه که این خیلی حالا از دید جبهه مقابلشون خیلی خطرناک خواهد بود. و همین که در یک نکته رو نباید فراموش بکنیم، در چند سال گذشته خصوصا بعد از 2015 در یک مقطع، در سال 2018 بعد از اونها تونستن که بسیار روی یعنی از لحاظ نظامی روی خودشون کار بکنن، جدا از اینکه اونها تاکتیک‌های مختلفی رو الان دارن روی اونها به اصطلاح کارشناسان در موردش نظر میدن که چه تاکتیک‌هایی رو دارن استفاده میکنن. کمی البته با توجه به این تجربه‌ای که ما در عراق داشتیم مشابه همون تاکتیکی هستش که داعش در واقع در موصل پیش گرفت و اینکه در واقع همونطور که هر دو دولت دارن نیروهاشون عقب نشینی میکنن، چه میزان این سلاح‌ها از که به جا میمونه در واقع کمک میکنه به عنوان حالا کمک لوجستیکی جدا از این نیروی انسانی که اونها دارن. همه اینها دخیل هستن که به هر حال تحریرالشام سعی پیشروی بکنه. در داخل البته وضعیت سیاسی در داخل دمشق هم بسیار موثر، باید اون رو هم نگاه بکنیم. همین امشبی که ما داریم با هم دیگه صحبت میکنیم بسیار مشخصه که یک آشفتگی بسیار زیادی توی دمشق دیده میشه. مثلا گزارشایی که دولت داره منتشر میکنه در رابطه با اینکه نه اسد برکنار نشده، مشکلی در بین نیروها، اختلافاتی در بین دولت یا فرماندهان نظامی وجود نداره، اما همین تکذیب کردن ها در واقع باید بگیم که همین رو تایید میکنه. چرا این اختلافات وجود داره، اونها نمیتونن مناطق خودشون رو کنترل بکنن و این رو هم فراموش نکنیم. قبل از هر چیزی هدف اینه که در واقع از این گروه ها استفاده بشه، این راههای استراتژیک ارتباطی در واقع جمهوری اسلامی ایران و سپاه پاسداران با گروه‌های مختلف. شما نگاه کنید مثلا با عراق، از عراق به سوریه، از سوریه به حزب الله لبنان، تمامی این راه‌های استراتژیک رو در واقع اونها کم کم دارن قطعش میکنن. خانم صادقی، این همه سرکوب شدن در این سالهای اخیر به خصوص توسط روسیه و جمهوری اسلامی و خود نیروهای اسد، چطور هستش که این هیئت تحریر شام همچنان چنین توانایی داره که شهر به شهر میره و اونها رو از دست اسد جدا میکنه؟ ببینید این جنگ‌های فرقه‌ای مشکلی بوده در طول سال‌های گذشته، فقط به این چند سال اخیر، یک دهه اخیر بر نمیگرده. یعنی همین مشکل رو در واقع اگر به عراق نگاه بکنیم، این ترسی که حتی دولت عراق در حال حاضر داره همین هستش. یعنی اونها سرکوب شدند، اونها زندانی شدند، اما خب یک جبهه‌هایی رو برای خودشون به طور مداوم نگه داشتند. برای مثال شما نگاه بکنید در چند سال گذشته اونها همچنان حضور خودشون در ادلب حفظ کرده بودند. استفاده از ادلب به عنوان یک حالا مکانی که اونا بتونن خودشون رو بازسازی بکنن بعد از حملات پیاپی که حالا جمهوری اسلامی، سپاه پاسداران، روسیه، ارتش اسد به اونها داشته، این از یک طرف. اما خب به هر حال به رسانه‌های عرب زبان، به جهان عرب وقتی نگاه می‌کنی، همه اونها، چه اونهایی که موافق اسد هستن چه اونهایی که مخالف اسد هستن، انکار نمی‌کنن که دولت ترکیه به واقع علنا پشت این سازماندهی این گروه‌ها هستش و تقویت میکنه منافع خودش رو در داخل سوریه. همه اونها دارن اشاره میکنن به اختلافاتی که در چند سال گذشته، خصوصا حالا در چند ماه گذشته باز دولت ترکیه تلاشایی کرد، اما اشاره اونها به این مسئله هستش. در داخل عراق هم همچنان این مسئله وجود داره. اونها هرگز نتونستن و نخواهند توانست این فرقه های مذهبی، این طوایف یکدیگر رو برای همیشه نابود بکنند. این یک نکته اصلی که به واقع همه باید این رو در نظر داشته باشیم. در داخل عراق همین اتفاق افتاد. خب سالهای زیادی شیعیان با اینکه در قدرت بودن، سنی های اون منطقه رو سرکوب کردند. بعد از اون وقتی
داعش اومد اونها ازشون استقبال کردن، با توجه به اینکه هم مجددا شیعیان سرکوب شدن، هم سنی‌های بسیاری ضررمند شدن از بازگشت داعش. حوادث بعد از اون رو ما دیدیم که تا الان هم همچنان هزاران شهروند سنی در مناطق مختلف در عراق در کمپ ها دارن زندگی میکنن. بعد از اون مجددا هشت شعبی به اون منطقه بازگشت، شروع کرد به پاکسازی. مسئله‌ای که وجود داره اینه که همچنان در داخل عراق هم همین وضعیت که در سوریه هستش پابرجاست. اینکه نگرانی‌های وجود داره که مثلا عشایر سنی، سلول‌های به اصطلاح میگن خفته داعش مجددا خودشون رو بازسازی بکنن، احیا بکنن، گروه‌های مختلف که اونها هم حملات خودشون علیه شبه نظامیان مورد حمایت جمهوری اسلامی انجام بدن و بتونن اون مناطق رو کنترل بکنن. یک نکته اینجا مهمه، ظاهرا تحریرالشام و خود ابو محمد الجولانی که شب اعلام کرده بود که من احمد الشرع هستم و گفته بود که فرقه های مذهبی در امان خواهند بود، هرچند باید بگیم تضمینی برای این مسئله وجود نداره، ولی خب اگر اونها بخوان سیاست خودشون این بار تغییر بدن که مشخص نیست، باید دید، یعنی باید منتظر بود، ولی خب در حال این میتونه کمی شرایط رو در اونجا عوض بکنه و باعث بشه که خب درگیری ها بیشتر از این نشه و اگر بتونن قدرت این رو داشته باشن که این گروه های تندرو رو کنترل بکنن که مجددا این درگیری ها، این کشتارهای فرقه های مختلف، طوایف، عشایر مختلف شروع نشه، شاید معادلات کمی در اون منطقه تغییر پیدا بکنه و تلاش بکنن که یک ثباتی رو در یک سری از مناطق تحت کنترل البته برای مناطق کنترل اسد یا مناطق شیعه نشین نباید این انتظار رو داشت. ممنونم. تروسکه صادقی، روزنامه‌نگار از پاریس با ما و عذرخواهی می‌کنم به خاطر کیفیت بد ارتباطمون. خب فرصت کوتاهی داریم تا بریم به پاریس، جایی که امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه در حال سخنرانی تلویزیونی هست بعد از سقوط دولت فرانسه. همونطور که احتمالاً در جریان هستید، بعد از بحران سیاسی عمیق در این کشور، دولت میشل بارنیه نخست وزیر فرانسه سقوط کرد و کمی پیشتر او به کاخ الیزه رفت تا استعفاش رو به امانوئل مکرون ارائه بده و حالا باید دولت جدیدی در این کشور تشکیل بشه. مشخص نیستش که دولت جدید چقدر بتونه احزاب مختلف فرانسه رو که به شدت سر مسائل متعدد از جمله بودجه این کشور با هم اختلاف نظر دارن دوباره منسجم بکنه. تصاویر زنده رو می‌بینید از میدان اتوال در نزدیک شانزلیزه در فرانسه. دادستانی بریتانیا از بازداشت 2 نفر در رومانی در ارتباط با پرونده حمله مسلحانه به پوریا زراعتی مجری ایران اینترنشنال در فروردین امسال خبر داده. سخنگوی دادستانی سلطنتی بریتانیا اعلام کرده بعد از بررسی شواهد ارائه شده از سوی واحد ضد تروریسم پلیس لندن، 2 جوان 19 و 23 ساله رومانیایی به نام‌های ناندیتو بادیا و جورج ستانا در رومانی بازداشت شدند. اتهام‌های این 2 نفر ایجاد جراحت عمدی به قصد آسیب شدید جسمی و ایجاد جراحت ذکر شده. بر اساس این گزارش این 2 فرد در دادگاهی در رومانی حاضر شدند تا روند استرداد اونها به بریتانیا آغاز بشه. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای برزگر، این یکی از معدود مواردی هستش که تونستن عاملان حمله رو بازداشت بکنن و حالا امید میره که اونها رو بشه به بریتانیا هم استرداد کرد. فکر میکنید استرداد اونها چقدر میتونه این پازل این که چه کسی پشت این حملات بوده و چطور با چه مکانیزمی احیانا اونها رو اجیر کردن رو افشا بکنه؟ با سلام به شما آقای فرزاد. قطعا میتونه کمک بکنه. به هر حال هرچند کم و بیش مشخص هست چه در موارد قبلی مثل موردی که تلاش شده بود در دفتر ایران اینترنشنال بمبگذاری بشه یا تلاش خوشبختانه نافرجامی که در مورد شما و خانم سیما ثابت صورت گرفته بود، بازداشت‌های در همون موقع هم صورت گرفت، حکم هم صادر شد، در واقع متهمان محکوم شدن. اما به استرداد این 2 جوان رومانیایی خب میتونه در واقع اطلاعات بیشتری در اختیار جامعه جهانی، سرویس‌های اطلاعاتی غربی قرار بده که مکانیزم کاری که جمهوری اسلامی الان داره انجام میده چگونه است. به خاطر داریم که در همین رومانی
غلامرضا منصوری یک قاضی جمهوری اسلامی در واقع کشته شد. گفته شد که خودکشی بوده، اما بعداً شواهدی به دست اومد که زیندشتی که در واقع در کار قاچاق مواد مخدر هست از شبکه خودش استفاده کرده و گروهی تبهکار رو در واقع اجیر کردن برای کشتن قاضی منصوری. بنابراین این سابقه دست کم در مورد رومانی کاملا مشخص هست و روشن هست که جمهوری اسلامی در روشی که در سالهای اخیر در پیش گرفته، یعنی به جای اینکه از نیروهای ایدئولوژیک خودش استفاده بکنه، اونها رو برای ترور یا ایجاد وحشت در واقع راهی کشورهای اروپایی و غربی بکنه، مثل کاری که در دهه 70-80 در واقع انجام میداد، امروز متوسل میشه بیشتر به شبکه‌های تبهکار که اونها رو اجیر بکنه و رد پایی هم از خودش باقی نگذاره. این رو سرویس‌های اطلاعاتی آلمان، فرانسه، بریتانیا در ماه‌های اخیر گزارش دادن در حمله به یهودی‌ها، شهروندان یهودی و همینطور حمله به مخالفان و منتقدان جمهوری اسلامی و روزنامه‌نگاران. میدونیم که این روند در آمریکا هم در واقع انجام گرفته، از در نیرو افراد تبهکار، شبکه‌های سازمان یافته تبهکار و جنایتکار، حالا چه در کانادا چه در آمریکا استفاده کردن برای اینکه بتونن به اهداف خودشون نزدیک بشن. بنابراین بازداشت این دو نفر میتونه به روشن شدن بیشتر ابعاد عملیاتی که جمهوری اسلامی در سالهای گذشته علیه فعالان سیاسی و روزنامه‌نگاران طراحی کرده بسیار کمک بکنه. اگر جزئیات بیشتری افشا بکنه از اینکه چقدر و با چه کم و کیفی جمهوری اسلامی پشت این حملات بوده، چقدر فکر می‌کنید میتونه روی رابطه جمهوری اسلامی و کشورهای اروپایی به طور خاص در این مورد با بریتانیا تاثیر بذاره؟ ببینید، تردید نیست که بسیار مؤثر خواهد بود. یعنی اگر یک روند قضایی طی بشه و در میدونیم که به هر حال این فرایندی مستقل هست در دادگاه‌های اروپایی و در بریتانیا، و اگر دادگاه به این نتیجه برسه، خب دست حکومت‌ها برای برخورد قوی‌تر هست. ولی همین الان هم در واقع اونها به اندازه کافی مدارکی دارن. مراکزی رو که متعلق به جمهوری اسلامی بوده در ماه‌ها و یک دو سال گذشته در بسیار از کشورها، در بریتانیا، در آلمان در واقع بستن مراکزی که به عنوان مراکز اسلامی کار می‌کردند، یا شبکه‌هایی که حالا از چچن گرفته تا اروپای شرقی توانستن در واقع نیرو تامین بکنن. خب اینها باعث میشه که با جمهوری اسلامی برخورد جدی‌تری صورت بگیره که امیدوار هستیم این اتفاق بیفته و اجازه ندن کشورهای غربی که به آزادی بیان به این شکل در واقع با عملیات برون مرزی جمهوری اسلامی به خطر بیفته. یعنی روزنامه‌نگارانی که در داخل ایران قادر نیستن به وظایف خودشون عمل بکنن، در خارج از کشور لااقل در امان باشن از این نوع تهدیدها و بتونن به وظیفه حرفه‌ای خودشون عمل بکنن. متاسفانه این فرایند تا حدی تابع سیاست‌های دیگه کشورهای غربی در قبال جمهوری اسلامی بوده و سعی کردن در گذشته به نوعی با چشم پوشیدن یا مماشات در واقع از کنار این مسائل بگذرن. اما الان که به هر حال نوع روابط تیره‌تر شده و مسائل مهمتری برای اروپا شکل گرفته، از جمله مداخله جمهوری اسلامی در جنگ اوکراین و همینطور تاکید بر گسترش برنامه هسته‌ای و همینطور بحران خاورمیانه، می‌بینیم که رویکرد قاطع‌تری رو کشورهای غربی در پیش گرفتن و با روی کار اومدن دونالد ترامپ قطعاً این وضعیت تشدید خواهد شد. در چنین شرایطی ادله قضایی، اسناد و مدارک دست این کشورها رو برای برخورد جدی‌تر امیدوارم بازتر بکنه و اونها با اعمال فشار مانع این نوع اقدامات جمهوری اسلامی در خارج از کشور و البته در داخل کشور برای جلوگیری از نقض حقوق بشر شهروندان ایرانی بشه. ممنونم از شما جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتوی کانادا با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. در پایان برنامه اجازه بدید دوباره بریم به پاریس فرانسه، جایی که دولت این کشور بعد از هفته‌ها نارامی سقوط کرد. تصاویر
آسمان زیبای پاریس رو می‌بینید و برج ایفل، جایی که با رأی عدم اعتماد نمایندگان احزاب اپوزیسیون در پارلمان فرانسه دولت میشل بارنیه نخست وزیر کشور سقوط کرد، رخدادی که دومین قدرت اقتصادی اتحادیه اروپا رو وارد بحرانی به شدت عمیق کرده. برنامه رو با همین تصاویر زنده از پاریس به پایان میبریم.